تجربه نزدیک به مرگ، پدیده‌ای به قدمت زندگی، حالتی که فرد برای مدتی کوتاه از کالبد جسمانی خود بیرون می شود و پس از درک و مشاهده عالم بیرون از جسم دوباره به بدن خود باز می گردد. اینها مسافرانی هستند که از آن دنیا بازگشته و برای ما خبرها دارند، اما ما نمی پرسیم و آنها نمی گویند. و اینک اما وقت گفتن است و شنیدن. چه اتفاقی افتاد؟ برای ما تعریف کنید. حالا سال 1379 بودش که من مسافرت رفته بودم ارومیه. 5 فروردین ماه اجرای نمایش خیابانی داشتم توی میدان نقش جهان اصفهان. می‌خواستم برگردم بیام اصفهان که پدرم هم گفتش که خب شما که داری میری منم یه رفیق دیگه بیام، منم که وای نمیسم. ما هم اومدیم توی ترمینال و سوار اتوبوس شدیم. جامون جلوی ردیف جلو بودش، یعنی ردیف 1 و 2 بودش که پدرم گفتش خب اینجا حالا هی در رو باز و بس میکنن، اونجا هم سرمایه خیلی شدیدن، 5 فروردین خیلی سرد اونورا، جا به جا میشیم میریم صندلی ردیف 4 و 5 میشینیم که اونجا کمتر سرما باشه. ما رفتیم اینجا نشستیم و به پدرم گفتم خب من یک کیف سامسونه داشتم، نورشون گذاشتم بالای سرم، گفتم بابا به نظر این از اون بالا میفته پایین؟ بابام یه نگاه کرد گفت نه اگه اتوبوس اینجوری بشه بیفته پایین. ما گفتیم که نمیفته، صفر دیگه زد نمیشه. نشستیم و خب یه 4-5 ساعتی بودش که از ارومیه راه افتاده بودیم، کردستان رو رد کردیم، به دیوان دره رسیدیم، یه چیزی بین دیوان دره و بیجار. ساعت 2 شب بودش. من نگاه کردم گفتم که این راننده چرا عوض نمیشه؟ حالا بیرونم باد و بوران و برف میزد توی این شیشه و پایین در هم پیدا نبود. من تو ذهنم گذشت گفتم که اگه یه وقتی این اتوبوس مثلا بخواد بیفته بره ته دره، کجا رو بگیری مثلا کمتر آسیب میبینی. تو همین حینا بودم مثلا گفتم مثلا آدم صندلی صفر بچسبه، مثلا ممکنه مثلا این اتوبوس داره غلط میزنه هی نخوره تو سقف و بخوره کف اینجا و هیچیش نمیشه، کمتر آسیب میبینه. تو همین فکرها بودم که پلکام اومد روی هم دیگه. یه مرتبه دیدم که راننده داره داد میزنه یا ابوالفضل یا ابوالفضل، یکی میگه آقا نزنی سر ترمز، روی یخیم بزنی سر ترمز میره در ته دره، نزنی. همین سر صدا بود که آقا راننده زد سر ترمز. اتوبوس از روی کله بلند شد، یعنی تای اتوبوس اومد پایین که خب پدر من از اتوبوسای یه تیکه شیشه یه تیکه بودش که قدیمی بود، مثل اتوبوسای جدید حالا نبود، شیشه یه تیکه بود. خور رو زمین شیشه شکست. پدرم همون بالا پرت شد از اتوبوس بیرون، گفت یا دیدم اتوبوس اومد داره میاد بیام. گفتم یا ابوالفضل که بین یه گودار شیاری افتاده بود و این اتوبوس از روش رد شده بود رفته بود، یعنی آسیبی ندید. با کله رفتیم اونجا. خب بعد دیدم که اتوبوس داره میاد روم دیگه، گفتم تمام شدیم دیگه. بعد نگو من تو شیار افتادم، از صداش هنوز تو گوشم که شیشاش تق افتاد اینجا رو، از صداش تو گوشمه. فقط تو 16 نفر که مسافر بود 3 نفر سالم موندیم. خب من توی اتوبوس بودم. یک لحظه این اتوبوس که داشت میرفت پایین نگاه کردم، دیدم که من دارم از بیرون نگاه میکنم به اتوبوس. حالا این اتوبوس داره میچرخه، داره میره پایین. توی اتوبوس خودمو دارم ببینم که دارم بالا پایین میشم. یه لحظه صندلی گرفته بودم دیگه، با ذهنیت قبلی که برام ایجاد شده صندلی گرفته بودم. یه لحظه روی سقف پا میخورد، یه لحظه کف اتوبوس، یه لحظه این و یه لحظه اون و سر صدای خورد شدن شیشه اینا. از بیرون داشتم اینا نگاه میکردم. خب یه خانومی بود با بچه‌اش، 2 ردیف جلوتر ما اونور صندلی نشسته بوده. تو این که داشت میرفت ته دره، حالا اون اتفاقایی که تعریف کردم براتون، این خانومم من دیدم بچه‌شو بغل کرد. یعنی من اتوبوس گرفتم، این صفر بچه‌شو تو بغلش گرفته بود که من صندلی رو بغل کرده بودم، این خانم بچه‌شو بغل کرده بودش. که بعد این بچه رو که بردن بیرون، بچه خوشبختانه بچه کاملا سالم مونده بود، ولی مادرش قطع نخاع شده بود. این صندلی‌ها که فشار بودن وسط این 2 تا صندلی مونده بود، رفته بود لایه آهن پاش و دستمون خودش داغون، ولی بچه سالم مونده بودش. اگه صندلی رو میگرفت یه اتفاق بر خودش نمیافتاد. این بچه رو گرفته بود، این حالت گیر کرد و پاش لای صندلی. این اتوبوس که غلط میزده این ور اون ور میشده، بچه سالم مونده بود ولی خودش
زایه نخایی پیدا کرده بودش بنده خدا. داشتم خودم رو میدیدم که دارم اینجوری میشم، در همین حین داشتم به این فکر میکردم خدایا پس زندگی ما هم همین شد، پس ما اومدیم تو این دنیا همین بریم ته دره و تمام، و منتظر یه اتفاق، منتظر یه ضربه بودم که ضربه آخر بخوره و تموم بشه. حالا در همین حین همه چیزو داشتم میدیدم، کودکیم دارم بازی میکنم. بعد دیگه شروع کرد ماجرای بچگیشو، یه جوری گفت مامان من اونجا خونه احترام خانم دیدم تو کوچه بنبست که میرفتیم پله. گفتم مامان تو اونجا یعنی توی اون تصادف؟ بله گفت تو اون تصادف مثلا من که اینجور شدم خونه احترام خانم دیدم، من تقریبا یه 10-11 ماهش بود. گفتم نه مامان تو چطور اونجا یادت میاد؟ گفت چرا قشنگ رفتیم اینجوری بود کوچهشون بنبست بود، بعد رفتیم بالا. این خاطرات برای من تعریف میکرد. من گفتم آخه چطوری مثلا یه همچی چیزی رو تو دیدی و اینا، یعنی شوکه شده بودم. و در همین حین که این احساس رو داشتم، یک دالون سفید، یک نور سفید هم داشتم به سمت این میرفتم و در همین تمام این از ذهنم داشت میگذشت. یعنی اینجوری نیستش که من بگم من فکر میکردم که حالا کجام. یعنی یه لحظه مثلا گفتم کودکیم، بازی که داشتم میکردم، بچه که بودم، مادرم که داشت پیاز سرخ میکرد، اون خانمی که دختری که عاشقش بودم که حالا قراره بریم خواستگاریش دیگه نمیشه، اون چه فکری میکنه، آینده که مادرم داره عزاداری میکنه. خب من همیشه مادرم از بچگی میگفتش که خدایا من دل بیداغ از این دنیا برم. اینو داشتم میشنیدم و در این حال پدرم که اون بالا افتاده بود، بالای دره از اتوبوس پرت شد بیرون، صدای پدرم که داشت داد میزد محمد محمد و داشت میومد پایین. به خود اومدم گفتم خب محمد، از این شیشه دی پیدا کردم که اینجا افتاده بودم، محمد هر چی داد زدم محمد. این اتوبوس هم داشت میرفت، من منتظر بودم، یعنی هر لحظه احساس می‌کردم که باید تموم شه، پس کی تموم میشه این ضرب بخیر. یعنی شما 3 جا بودید، یک اون جایی که زندگی قبلیتون رو مرور می‌کردین، 2 توی اتوبوس و 3 پیش پدر و 4 آینده، مجلس عزاداری خودم که همه نشستن دارن گریه میکنن و اینکه من مردم و مادرم که داره مویه میکنه بر من که چرا رفت، خدایا من دل بیداغ مردم. همه اینا داشتم. تو همین حال و احوال بودم که برگشتم و دیدم که میگن نه موقعش نیست، نباید بری، و برگشتم داخل جسم و تمام دردهای دنیا انگار اومد به توی وجود من دوباره. توی اون لحظه نمیدونم چجوری اصلا به زبون آوردنش چجوری باشه بخوام بگم، حس حالی که توی اون حال داشتم، یک پنکیک خیلی نسیم ملایم، واسه میگه پنکه است، یک نسیم خیلی ملایم داره توی صورت شما میخوره و یک موسیقی فوق العاده زیبا و دلنوازی داره پخش میشه و شما داره اینو میشنوی و یک آرامشی که اصلا نمیشه وصفش کنم بگم آرامش، یعنی حالا من آرامش نمیدونم زمینیش چجوری باید بگم. اگر من صرفاً اون صدای مادرم اون لحظه نمیشنیدم که خدایا من دل بیداغ از این دنیا برم، قطعاً ترجیح میدم که به هیچ عنوان بر نگردم بیام. مگه به میل شما بود که برگردید یا نه؟ دقیقاً به میل ما بودش. چطور؟ یعنی ماییم که انتخاب میکنیم که آیا موقعش هست بریم یا
موقعش نیست بریم. من دیدم نه باید برگردم، ولی اون داشت میکشیدم، یعنی اون نور سفید داشت میرفت. یک لحظه همین در نمیدونم واحد زمانم نمیشه بگنجونم، در یک لحظه که برگشتم همین که نه من باید بگم، اونجا شما فکر بکنید اتفاق میافته. این نیستش که بگی خب حالا مثل زمین عمل و عکس العمل من این از اینجا باید برش دارم بزنمش اونور. این رابطه ها نیست. شما به هر چیزی که فکر بکنید در لحظه اونجایی. من فکر کردم در لحظه مثلا ما اصفهان به این نهر آب میگیم مادی، توی این مادی دارم مثلا بازی میکنم، کنار آبم دارم بازی میکنم، در لحظه مثلا فکر میکنم مثلا دور برگشتم به اون زمان که حالا دیگه خشکه دیگه آبی نداره، یه لحظه برگشتم اونجا اینجا دارم بازی میکنم و دور یه لحظه اونور، یه لحظه گذشته این مادی تو گذشته بودش، حالا که خشکه دیگه توی گذشته برمیگشتم اینجا. بچگی یعنی فکر میکردم همین اتفاق میافتاد و شاید تمام اینها که من در عرض 8 دقیقه 10 دقیقه نمیدونم زمانش چقدر بودش اینا اتفاق افتاد و من اون وابستگی دنیوی که داشتم برگشتم. ولی تا الانم هنوز برام سواله که خدایا برای چی من باید برمیگشتم؟ من برای چی باید میام تو این دنیا و بار گناهام بیشتر بشه؟ ای کاش رفته بودم همون موقع، ای کاش بر نمیگشتم تو این دنیا. یعنی انقدر لذت بخش بودش اونور که من هنوزم که هنوزه دارم تأسف می‌خورم که چرا برگشتم. ای کاش هم موقع رفته بودم. خدا میدونه چقدر لذت میبرم و آرزو دارم که دوباره اون لحظات بر من اتفاق بیفته. اونم با ما حرف نزد، فقط خندید. با خنده یکو روح از بدن ما خارج شد. فقط زیبایی میدیدم، فقط نور میدیدم، هیچ درد دنیایی احساس نمیکردم. من داخل این تونل یا همون تونل نورانی داشتم به سمت بالا میرفتم. بی نهایت زیبا، بی نهایت. من ندیدم تو این سنم، هنوز ندیدم به زیبایی. به شدت حال خوب. این من حالت رو نمیتونم درک کنم، نمیتونم با کلام بگم. بسیار بسیار زیبا بودن، بسیار نورانی بودن، از جنس لطیف بودن. من طول سنم ندیدم چنین رنگی رو. خیلی دلنواز بود، روح بخش بود، آرام بخش بود. سرمو برگردوندم یه وقت دیدم که توی دشتی هم سبز. واقعا سبک شده بودم، واقعا سبک بودم. سکوت مطلق بود، آرامش مطلق بود و یک آرامشی که اصلا نمیشه وصفش کنم بگم آرامش. یعنی حالا من آرامش رو میگم زمینیش چجوری باید بگم. خیلی مهربون بود این نور، پر از عشق بود. تا جایی که چشم کار میکرد فقط همین نور و این پنجره ها. به ابرا که رسیدم حس لذت بخشی بود اون لحظاتش. سبکبال بودم، مثل پرنده‌ای که میخواد پرواز کنه منتها با یه سرعت خیلی خیلی زیاد رو به یه مکان خیلی خیلی عظیم. زندگی پس از زندگی. بین صحبت‌ها درباره نور صحبت کردیم. نور چی بود؟ ببینید یک نور سفیدی که نمیدونم چجوری براتون میگم، تعبیرش به تونل بکنم، به دالون تعبیر بکنم، این شما رو به سمت خودش داره میکشه. یعنی اون فضایی که دارید میرید، نوری، بادی که داره به صورتتون میخوره، اون موسیقی که داره پخش میشه، همه در داخل این نور، در این نور شما رو جذب خودش میکنه و داره آهسته از اینجا میره، خیلی سبک، خیلی آروم، هیچ نه دردی نه حسی، هیچی. این نور از کدوم سمت اومد؟ کجا بود؟ شما بالای دره داشتید نگاه میکردید که اتوبوس داره میره، از طرف دیگه داشتید توی اتوبوس نگاه میکردید که خودتون رو میدیدید داره میچرخه اتوبوس، از طرف دیگه داشتید مرور زندگیتون رو میدیدید. مرور زندگی، آینده که مردم، مجلس ختممه، همه اینها. و حالا این نور کجا بود؟ و این نور از زاویه جلو مثلا یه حالت مثلا قوس شیبی که از توی آسمون انگار اومده یک نور و داره توی این حالت تونلی که یک حالت مایل و قوسی داره به این سمت اینجا در عین حال دارم حرکت.
تونل نورانی. تونل نورانی بله. میتونیم بگیم 5 جا بودین. نمیشه حالا تشبیه کرد، بازم نمیشه گفت. خیلی بیشتره از این حرفا که میگه 5 جا، نمیشه عدد روش گذاشت. نمیدونم. همه جا. این فکر کنم واژه بهتری. همه جا بودم. نه بعد زمان نه بعد مکان. یعنی نمیتونی زمان و مکان برش تعیین بکنی. شما زاویه توجه و نگاهتون به این 5 نقطه بود یا اینکه زاویه نگاهتون به همه جا و همه طرف بود ولی به این 5 بخش بیشتر توجه میکرده؟ به این 5 بخش توجهم بیشتر بود، ولی در این حال که همه چیزا رو داشتم میدیدم دیگه. ولی این نوری هم که داشتم، یعنی نور بیشتر از همه داشت من رو جذب خودش میکرد. همه اینها بود، اتفاقای دور و بر، اتوبوس الان میره، الان ضربه آخر ممکنه بخوره، پکه‌ای بخوره، پکه این ضربه بخوره که کامل جداشم، راحت شم، همه اینها داشت میگذشت. اما در عین حال این چیزی که دنبالش من رفتم، این نوری بود که داشت من میکشید به سمت خودش. این بیشتر اونجا اگه بگیم تاکید بذاریم روش، این نقطه تاکید این داستان همین نوری که من داشتم میرفتم. توی اتوبوس که داشت میچرخید احساس درد داشتین؟ نه درد بدنی؟ اصلا نه. یعنی تا لحظه که من داشتم این فضاهایی که گذشته، حال، آینده رو مرور میکردم، توی اون لحظه هیچ دردی نداشتم. لحظه‌ای که برگشتم و گفتم باید برگردم و وارد شدم توی جسمم، حالا اینجوری بخوام تشبیه بکنم، تمام دردهای دنیا اون لحظه دوباره من توی بدنم که احساس کردم درد دارم. این رویداد چه تأثیری تو نگاه شما نسبت به زندگی ایجاد کرد؟ والا اگه خیلی راحت بخوام بگم، من خیلی آدم مغروری بودم و بد اخلاق، خیلی بی‌رودرواسی اگه بخوام بگم. بعد از این واقعه، حالا خودم میگم شاید هم اینجوری نشدم، سعی کردم که مهربانتر باشم، از تک تک لحظات زندگی بیشتر استفاده بکنم و به آدمای اطرافم بیشتر محبت بکنم. فکر کنم این تاثیر بیشتر داشت و اون کبر و غروری که داشتم واقعا کنار گذاشتم. حالا خودم میگم شاید هنوز دارم، نمیدونم. این اتفاق چه تأثیری توی نگاه شما نسبت به مرگ ایجاد کرد؟ مرگو خب ما همیشه توی فیلم‌ها دیده بودیم دیگه، ما تصور که از مرگ نداشتیم که یه کسی که با یه داس گنده میاد حالا شما میخواد بزنه تو برده و ببره و بکشته به زور بیرون. ولی نه، واقعا خیلی شیرینه و تأثیر که خیلی داره. مثلا شما با مرگ عزیزانت خیلی راحت کنار میای، خاطراتشونه که اذیتت میکنه. یاد خاطراتشون میفتم یک کاش مثلا بیشتر پیشش بودم، یک کاش بیشتر سر میزدم بهشون وقتی که عزیزان. ولی اونور میدونی که نه، اونور خیلی بهتر از اینجاست و اون لذت رو دارن میبرن، شیرینه. اما اون خاطرات، این خیلی برای من جالب بوده که خیلی راحت کنار میام با مرگ عزیزانم، اما خاطراتشون که اذیت میکنه. خیلی ها که تجربه نزدیک به مرگ دارن، وقتی ازشون میخوایم بیان کنن ابا دارن، مخالفت میکنن، آماده نیستن برای بیان یا میگن سالهاست به کسی نگفتیم بازم نمیخوایم بگیم. بفرمایید این مخالفت برای بیان تجربه نزدیک به مرگ علتش چیه؟ ببینید خب باور نمیکنن آدما. ممکنه یه برچسب به شما بزنه که بگه شما داری هزیون میگی، یا اون چیزی که دیدی تو خواب بوده، هزیونه، حرف درستی نیست. این ممکنه باور نکنن و یه برچسب به شما بزنن، شما اینو برای خودت نگه می‌داری و راضی نمیشه که برای هر کسی بگی. الا شاید بعضیا که خیلی اهل دل باشن که چند تا از دوستانم هستن، من صرفا به چند نفر گفتم اینو، صرفا به چند نفر اینو من گفتم. ولی خب فکر کنم دلیلشون خیلی منطقیه، آدم‌ها قبول نمی‌کنن و باورشون نمیشه. چرا باید بگن؟ وقتی کسی که شما حرفی میزنه کسی قبول نمی‌کنه ازتون، لزوم نداره این حرفو بزنید. موقع بازگشت به بدن رو بفرمایید چطور اتفاق افتاد؟ موقع بازگشت به بدن میگم در یک لحظه اون مویه های مادرم در آینده که من مردم و مجلس ختم منه و صدای پدرم که فریاد میزد محمد محمد داشت میاد پایین، یه لحظه برگشتم و دیدم از
تا این لحظه که این تونل نورانی، تونل سفیدی که بود، این محو شد و من برگشتم رو به این ور، یعنی رو به زمین، رو به جسمم نگاه کردم و حالا نمیدونم داخل جسم میگی شده با چه سرعتی، یه آن انگار بیدار شدم دوباره. یعنی تمام دردها و تو اینجا که توی بدنم تمام درد دوباره داخل بدنم شدش. اون تونل نور رو عمیق‌تر و دوباره برای ما توصیف کنید. همه آدما فکر میکنن که مثلا توی لحظه سقوط هواپیما، توی لحظه که سانحه داره اتفاق میفته، اون طرف یک دردی میکشه و بعد جدا میشه میره. نه، اتفاقا اینطوری نیست. قبل از اینکه همه این اتفاقا بیفته، روح انقدر آگاه روح ما که قبل از اینکه این اتفاقات جدا میشه از جسم، یعنی اصلا نمیفهمه چی شد، از این جسم جدا میشه. به محض خروج از جسم یک فضای نورانی جلوش باز میشه که از داخل این تونل نوری شروع میکنه به حرکت کردن، یعنی داره میره، یک عبور کردن، یک نسیم خنک به صورت خوردن، یک موسیقی دلنواز شنیدن و داره حرکت میکنه و میره و در همین حین این افکاری که براتون گفتم دورارش داره اتفاق میفته، حال، گذشته، آینده داره به اینا فکر میکنه و داخل این نور یک نمیدونم نور چیه، اصلا نمیشه وصفش کرد، بگی نور خداونده، نور ملائکه است، نور بهشت، نمیشه، یعنی چیز غیر قابل وصفیه بگم، ولی هر چیزی هست خیلی لذت بخش، خیلی شیرینه، خیلی شیرینه. چه چیزی از اون نور سراغ دارید لذت بخشتر که اگه بخواید بین ملاقات دوباره اون نور و اون یه چیز دیگه که لذت بخش هست بخواید انتخاب کنید، انتخابتون اون نوره نباشه؟ من فکر میکنم که آغوش مهربانی خدا باشه، از اون نور بالاتر باشه. من فکر میکنم چیزی بالاتر از مهربانی خداوند باشه که در وصف و بیان ذهن انسان نمی گنجه. یعنی این نور یک درجه پایین تر از اونه، اصلا غیر قابل وصف فکر میکنم با وجود و حضور خداوند. مهربانی خدا رو ما خیلی کم در موردش میدونیم. حالا من خودم پدرم، بعضی وقتا مثلا بچه‌م یه کاری میکنه ناراحت میشم، شاید در ظاهر یک تشریح بهش میزنم، اما ته دلم انقدر دوستش دارم که حد نداره. بعد اینو ضرب در نمیدونم بی نهایت بکنید. تجربه ها رو، خواب ها رو، خاطرات رو فراموش کردید و هر اتفاقی که میفته به تدریج جزئیاتش رو فراموش میکنید. چند سال از اون تجربه گذشته؟ 18 سال. 18 ساله. چرا با تمام جزئیات به خاطر دارید و فراموش نکردید؟ علت این فراموش نکردن چیه؟ تو این یک تجربه معنوی که شاید برای هر کسی اتفاق نیفته و من خودم میگم که خدا خیلی منو دوست داشته که این تجربه برای من اتفاق افتاده و ای کاش که